شرارت سالهای دور، نوشته جاناتان کریگ. ال برنند در یک بعد از ظهر اواخر ماه سپتامبر، هنگامی که سایه‌ها مدت‌ها قبل طول ارغوانی خود را تا نیمه راه کف دره گسترده بودند و خورشید کم نور و دور پشت قله‌های مه‌آلود رشته کوه آن سوتر پایین می‌رفت، به هگنر بازگشت. بالای کوه همان جایی بود که آن ماجرا بیش از 50 سال پیش رخ داد. هگنر روی هیچ نقشه‌ای وجود نداشت. تنها اسم مکانی برای اسکلت‌های ویران 4 ساختمان در 4 گوشه محل تقاطع 2 جاده بود. برنن اتومبیل سدان گردآلود خود را مقابل فروشگاه آنجا پارک کرد و همچنان که با انگشتان روی فرمان ضربه می‌زد، نشست و به آن بالا، به قله‌ای که آنچنان بی‌حفاظ در برابر آسمان خاکستری مایل به ارغوانی تیره جلوه می‌کرد خیره شد. او 70 سال سن داشت، اما به نظر 50 ساله می‌آمد، با موهایی که با دقت اصلاح شده بود و به سفیدی یقه پیراهن گران قیمتش می‌نمود. با به خاطر آوردن گذشته کمی به خود لرزید. فکر کرد نباید می‌آمدم. شاید کمی خرف شدم. اما باید می‌آمد. ناگهان میلی شدید که قوی‌تر از اراده مقاوم او بود وی را برانگیخت تا از بزرگراه اصلی بپیچد و 40 مایل شکنجه‌آور را به سوی این دره تنگ فراموش شده در کوه‌ها براند. می‌دانست این چیزی است که برای هر کس پیش می‌آید. اگر انسان به اندازه کافی عمر کند، زمانی فرا می‌رسد که اجباراً احساس کند باید با جایی که جوانیش را در آنجا گذرانده است خداحافظی کند، حتی اگر آنجا جایی مانند هگنر باشد، حتی پس از نیم قرن، حتی اگر اتفاقی ناگفتنی در آنجا افتاده باشد. کوشید چشمانش را از کوه‌ها برگیرد، اما نتوانست. در تمام این سالها می‌توانست فریادهای فلاسی تاینر و صداهای حیوانی و مست خود و 4 پسر دیگر را بشنود. می‌توانست وحشتی را که پس از آن اتفاق احساس کرده بود حس کند. آنها جسد در هم کوفته دختر جوان را در آنجا رها کرده و از باریک راهی گریخته بودند. نمی‌خواست ماجرا به قتل بیانجامد. نمی‌خواست بخش دیگر آن هم اتفاق بیفتد. اما پسران دیگر می‌خواستند. آنجا نور قوی ماه و نوعی دیوانگی ناشناخته وجود داشت. آن ماجرا وی را دگرگون ساخته و موجب شرمساریش بود، به طوری که از آن پس هرگز دستش را به هیچ نوع خشونتی نیالود. نمی‌دانست 4 پسری که سالها پیش آن دیوانگی نیم شب را با او مرتکب شده بودند امروز کجا هستند. جودی سیمز، لوت مانسون، بیلی استریت و باک دنلی. در هنگام رخ دادن ماجرا همه آنها چند سالی از او بزرگتر بودند و حالا باید همگی بیش از 70 سال داشته باشند. آنها از ماجرا جان سالم به در بردند. هیچ کس حتی به آن 4 نفر شک هم نبرد. صبح روز بعد سو آلن، خواهر بزرگتر فلاسی تاینر، جسد را کشف کرد. هر 5 پسر در میان جمعیتی که مقابل همین فروشگاه اطراف پدر فلاسی گرد آمده بودند ایستادند و شنیدند که وی به ارواح خاک همسرش که مدتی پیش درگذشته و دخترش که تازه از دنیا رفته بود سوگند یاد کرد انتقام مرگ فلاسی را از قاتلانش بگیرد. ال با بیاد آوردن آن موجود وحشت زدی که واژگان کلب تاینر پیر آن صبح دور از او ساخته بود دوباره لرزید. گفت آقای کلب بیهوده نبود. اینجا میان این کوه‌ها، جایی که کینه توزی‌های خونی و خشونت شیوه‌ای از زندگی بود و جایی که بازخرید شرف و مرگ خویشاوندان انسان مسلم فرض می‌شد، دیدن خشم پدری غضبناک وحشتناک بود و انتقام قسم خورده او مطمئناً گرفته می‌شد، حتی اگر 1 عمر طول می‌کشید. ال به خاطر آورد که در آن زمان کلب تاینر 50 ساله بود. حال او نیز سالها پیش مرده و آن پشت بالای تپه با همسرش و فلاسی به خاک سپرده شده بود.
ال همچنان که از اتومبیل پیاده شد و جاده خاکی را رو به بالا به سوی فروشگاه میپیمود با خود گفت زیاد به این مسئله فکر نکن. آنجا سیگار برگی میخرید و اگر کسی از آن قدیمی ها را میدید از جودی، بیلی، لوت، باک و شاید چندتای دیگری که میشناخت میپرسید. پس از آن ممکن بود کمی در آن اطراف براند، شاید به محل خانه قدیمی بازگردد و به غار بلایند فیش و چند جای دیگری که در کودکی در آن محلها بازی میکرد برود. آنگاه به بزرگراه اصلی باز میگشت تا سفر تفریحیش را که به خاطر آرزوی پیرمردی که میخواست گذشته را ببیند قطع کرده بود از سر بگیرد. به خود اطمینان داد که ملاقات کوتاه مدت خواهد بود. از راه نرسیده مشتاق رفتن بود. به تدریج دلتنگ شد و در کنار این دلتنگی چیز دیگری وجود داشت. نوعی نگرانی بینام، نوعی تشویش خاطر که تمام نشدنی بود. به درون فروشگاه قدم گذاشت، در را پشت سر خود بست، مکث کرد و از اینکه تغییر مغازه آن اندازه اندک بود متعجب شد. پشت پیشخوان مرد میان سالی بود، مرد میان سال دیگر و پیرمرد سال خورده‌ای روی جعبه‌های چوبی کنار اجاق شکم گنده‌ای نشسته بودند. هر سه لباسهای مندرس کار و کلاههای بیشکل چرکی در بر داشتند. مرد پشت پیشخوان گفت صاف بیایی تو آقا، چه کاری میتونم براتون انجام بدم؟ ال به سوی پیشخوان رفت و پرسید سیگار برگ دارید؟ صاحب مغازه گفت همش درجه دوم های کارخانه است، 3 تا 10 سنت. فکر میکنم از هیچی بهتر باشن. ال گفت خوبه. 1 10 سنتی روی پیشخوان گذاشت، 3 سیگار برگ از درون جعبه‌ای که صاحب مغازه برایش پیش گرفته بود برداشت و آنها را در جیب بغلش گذاشت. صاحب مغازه گفت بیرون هوا کمی کج خلقه، تعجبی نداره اگه برف بباره. ال پاسخ داد بله، ببخشید شما شبیه تام برادلی، مردی که قبلا میشناختم هستید. صاحب مغازه خندید. فکر میکنم بهتر شبیهش باشم، اون پدرم بود. مکسی کرد و پرسید شما مال همین اطرافید نه؟ بله، سالها پیش از آن که شما به دنیا بیایید. خب این حقیقت داره، شما پدرمو میشناختید؟ ما دوستان خوبی بودیم. من اوقات زیادی رو توی این مغازه میگذراندم. حدس میزنم جای دیگری برای وقت گذراندن وجود نداشت. آن موقع نداشت، حالا هم نداره. ممکنه اسمتون رو بپرسم؟ ال برنن. مغازه‌دار به فکر فرو رفت. خب مردم میگوین من حافظه خوبی دارم اما یادم نمیاد. پیرمردی که کنار اجاق بود گفت من یادم میاد اما مطمئنم صدایش را نمیشناختم. او حالا مثل شهری ها حرف میزنه. ایرادی نداره. ال چرخید تا پیرمرد را ببیند. مردمک خاکستری چشمان آب آورده‌اش را دید و ناگهان متوجه شد او نابیناست. مغازه‌دار گفت باید میدونستی واکر پیر یادش میاد. خاطرات به ذهنش مثل مگس به کاغذ سمی مگس کش میچسبند. همیشه همینطور بوده. ال پرسید شما جد واکرید؟ پیرمرد پاسخ داد بله، 99 سال بودم و تصمیم دارم مدت طولانی دیگه هم بمانم. شما رو به خاطر میارم. تو مدت زیادی از اینجا دور بودی پسرم. تا جایی که یادم است آخرین باری که دیدمت تقریبا 20 سالت بود. به نظر میاد اینجا رو به طور ناگهانی ترک کردی. مغازه‌دار گفت اینطور که از لباس‌ها، ماشین و این چیزا برمیاد به نفعتم بوده. ال گفت یه دارایی حسابی. من شانس آوردم. پیرمرد گفت تو اون روزا آدم فتنه‌جویی بودی. هنوزم هستی؟ ال گفت من الان 70 سالم آقای واکر. پیرمرد گفت پسرهایی که باشون بودی بچه‌های خوب اما شری بودن. مکسی کرد و ادامه داد بذار ببینم. باک دنلی، جودی سیمز، لوتمانسونو بذار ببینم. آها بیلی استریت. خندید و گفت شما 5 تا خیلی سرکش بودین. این یه حقیقته. ال گفت کسی از اونا هنوز اینجا هست؟ نه نیست. تقریبا از اون وقتی که تو رفتی هیچ کدومشون نبودن. ال گفت چه اتفاقی براشون افتاد؟ پیرمرد تنباکوی جویدنی داخل دهانش را به گوشه دیگر لپش منتقل و آن را در اجاق تف کرد و پاسخ داد ناپدید شدن. هر 4 تا همزمان. کسی نمیدونه کجا و چرا رفتن. یه روز اینجا بودن و روز بعد دیگه نبودن. ال گفت ناپدید شدن؟ هر 4 تا؟ پیرمرد گفت هر 4 تا 2-3 ماه بعد از رفتن تو کاملا ناپدید شدن. مرد میان سالی که کنار اجاق نشسته بود برای نخستین بار لب به سخن گشود.
یه بار وقتی که جوان بودم شنیدم پدرم و چند مرد دیگه میگفتن شیطون باید اونا رو برده باشه. خیلی شریر بودن. پیرمرد خورناسی کشید. شوت، شیطونی در کار نبود. روح پلیدم همینطور. فکر میکنم مردم این شایعه رو ساختن، اما من نه. ال گفت روح پلید؟ پیرمرد گفت خب اونا تقریبا وقتی که دختر کوچیک تاینر بالای کوه کشته شد ناپدید شدن. اسمش فلاسی بود، یادته؟ ال لبهایش را تر کرد و پاسخ داد بله. اونا میگفتن باید روح اون اطراف آزاد باشی و فکر میکردن این روح اول فلاسی و بعد آن 4 پسر را کشت و جنازه هایشان رو یه جایی قایم کرد. اما این فقط شایعه است. همونطور که گفتم من باور نمی کنم. مغازه‌دار گفت همش یه رازه. هیچ وقت کسی نرفت ببینه چی به سرشون اومد. ال آمد که صحبت کند، اما عقیدش را عوض کرد. فکر کرد ولش کن، چرا دنبالشو بگیرم؟ من و آن 4 آن شب در آن وحشت مستی در کوه با هم بودیم. اما بعد از اینکه من رفتم چیزی غیر قابل توضیح بر سرشان آمد. اما هرچه بود نمیتوانست ربطی به آن شب در کوه اتفاق افتاد داشته باشه. نمیتونسته. اما اگه ربطی داشته باشه چی؟ صاحب مغازه گفت شما نگاهی به اطراف بندازید، بعد برگردید کمی بیشتر حرف بزنیم. ال گفت متشکرم، شاید بیام. هنگامی که در اون اتومبیل بازگشت، جاده پیشدار کوهستانی را به مسافت 2 مایل به مقصد کلبه‌ای که در آن متولد شده بود در پیش گرفت. حتی به خود زحمت نداد از اتومبیل خارج شود. از کلبه جز تخته‌های سوخته از آتش که برگ درختان بیش از حد رشد کرده آنها را در بر گرفتی و توده‌ای سنگ که زمانی دودکش بودند چیزی بر جای نمانده بود. با خود فکر کرد به زودی شب فرا میرسه. بهتره برگردم. با این حال میخواست غار بلایند فیش را ببیند. همانطور که موتور را دوباره روشن میکرد اندیشید نه، نمیخوای غار رو ببینی، بلکه میخوای نگاهی به کلبه‌ای که درست زیر اون قرار داره بندازی. کلبه تاینر، جایی که فلاسی تا شبی که تو در اون زندگی میکرد. و چرا باید اونجا رو ببینی؟ چرا ال که خودت آزار بدی؟ که نمک روی زخم گناهکاریات بپاشی. 1.5 مایل دیگر راند و در ابتدای راه شیبداری که به بالای تپه به سوی خانه تاینر پیر و غار مورد نظر میرفت پارک کرد. همین که از اتومبیل خارج شد فکر کرد تا بالا راه زیادی است که برای مردی به سن من بسیار دور و شیبدار است. اما شروع به بالا رفتن کرد. وقتی به جاده‌ای رسید که به کلبه تاینر منشعب میشد صبر کرد تا نفسی تازه کند. کلبه را که 50 یارد آنسوتر بود علف هرز و بلوط خوب رشد نکرده کفن پوش کرده بودند. دودی از دودکش بلند نمیشد. فکر کرد شاید سالها پیش اینجا را ترک کردند. از اینکه میدید کلبه هنوز برجاست تعجب کرد. حتی 50 سال پیش هم کلبه کهنه‌ای بود. سرش را تکان داد انگار که بخواهد آن را از فکری خالی کند. به راه خود ادامه داد و به خاطر آورد که فکر کردن درباره آن شب سودی ندارد. هیچ سودی. صدای زنی پشت سرش گفت آقا همونجا که هستی بایست، بعد برگرد، اما آهسته، خیلی آهسته. زنی که آنجا ایستاده بود با تفنگ قدیمی‌اش سینه وی را هدف گرفته. زنی ریز نقش، پیر و خمیده بود، با دهانی بیدندان و صورتی به غریب ترین شکلی که ال برنن تا به حال دیده بود چروک خورده. زن با صدای آزاردهنده‌اش پرسید برای چی دزدکی اومدی تو ملک من؟ بلند حرف بزن لعنتی. ال پاسخ داد اسم من برنن است. من همواره این اطرافم. داشتم فقط تو اون لباسهای شهریت. دروغ میگی آقا، تو بازرس بخش یا همچین چیزایی. یه بار دیگه ازت میپرسم اگه دروغ بگی جای دیگه ای رو نشانه بگی. خانم من اینجا متولد و بزرگ شدم. سالها پیش از اینجا رفتم. حالا فقط اومدم سر بزنم. منظورم این است که داشتم بعضی جاهایی رو میدیدم که در گذشته. پیرزن گفت مثل کجا؟ ال گفت خب غار بلایند فیش اون بالا، خانه قدیمی هم در کنار ایندیان ناب و فروشگاه برادلی پایین تقاطع. غیر از برادلی کسای دیگه رو اسم ببند. ال گفت دیگه از اونا تعداد زیادی باقی نمونده. واکر پیر یکیشونه. پسرهایی که باشون بزرگ شدم همه رفتن. پیرزن گفت در هر حال اسمشونو بگو. ال گفت خب
جودی سیمز، رودماسنن استریت و باکدنلی. پیرزن گفت باید بیشتر از دور زمونه ما باشه. تو رو هم یادم نمیاد. گفتی اسمت چیه؟ ال برنن. پیرزن که داشت صورت او را به دقت مطالعه میکرد کاملا بی حرکت ایستاد. طرز حرف زدن زیاد به کسی که اینجا بزرگ شده نمیاد، اما مطمئنم صداد لحن کوهستانی خودش رو حفظ کرده. ال گفت من سالها از اینجا دور بودم. 50 سال. چشمان کمسوی پیرزن در فرو رفتگی چروک ها بار دیگر لحظه او را ارزیابی کرد. سپس با آهستگی تفنگ کهنه را پایین آورد و گفت در هر حال پیرتر از اونی که بتونی از اهالی بخش باشی و در واقع فکر میکنم برای هر چیز دیگه جز اون چه میگی زیادی پیر باشی. مکسی کرد و ادامه داد اما به طور قد بد جوری کلبم رو نگاه میکردی. ال گفت خانواده‌ای رو که اینجا زندگی میکردم میشناختم. نمیدونم اگه. پیرزن در حالی که به سوی راهی که ال از آن بالا آمده بود میرفت گفت آنها هم پیش از من اینجا بودند. 2-3 خانواده بین من و آنها اینجا زندگی میکردند. مردی به سن سال تو نباید تو همچون راهی کاری داشته باشه. اگه بخوای میتونی بیای تو و کمی خستگی در کنی. ال مکث کرد اما انگیزه دیدن مجدد درون خانه تاینر پیر قوی تر بود. خب خودت میدونی برام مهم نیست. بسیار خوب. و پشت سر او راه را به طرف پایین جاده به سوی کلبه دنبال کرد. پیرزن همانطور که در را میبست گفت رو صندلی بشین. راحت نیست اما صندلی دیگه ای نداریم. ال تشکر کرد و نشست. پیرزن گفت امیدوارم کمی توتون پیپ داشته باشی. 1 هفته است که دود نکردم. ال گفت متاسفم من سیگار برگ میکشم. پیرزن گفت خوبه. خمیرش میکنم و میچپونم داخل پیپم. ال سیگاری بود داد و خود شروع به باز کردن کاغذ دور سیگار دیگر کرد. پیرزن که از کنار او میگذشت و به پشت اتاق میرفت گفت پیپ منو اونجا رو ظرفشویی بذار. ال چرخ فندک را چرخاند و شعله‌اش را روی انتهای سیگار برگ خود گذاشت که دیگچه آهنی با صدایی خفه به پشت سرش خورد و او را بیهوش بر کف اتاق انداخت. هنگامی که به هوش آمد برای لحظه‌ای فکر کرد خواب بدی دیده است. روی سنگ سرد و نمداری که به نظر می رسید داخل غار کوچکی باشد دراز کشیده. در حالی که بالای سرش پیرزن در زیر نور لرزان یک فانوس نفتی ایستاده بود و به شکل وحشتناکی پوزخند می‌زد. ال متوجه شد که خواب بد ندیده است. غار، پیرزن و درد شکافتن سر واقعی بودند. ناله‌ای کرد و خواست حرکت کند که دریافت دستها و پاهایش بسته شدند. پیرزن گفت تو منو ترسوندی. تقریبا داشتم فکر میکردم کشتمت. و این چیزی جز شرمندگی نبود و بی صدا خندید. لثه‌هایش زیر نور فانوس سیاه به نظر می آمد. منظورم در مورد مردن توست. نترس. مرگت سریع نخواهد بود. میخوام مدتشو برات طولانی کنم. دهان ال خشک شده بود و او به سختی توانست واژه چرا را ادا کند. چرا میخوام آهسته بمیری؟ بسیار خوب آقای ال برنن. به همان دلیلی که دوستات آهسته جون کندن. اون جودی و لوت و بیلی و باک اونا 50 سال پیش مردن و تو حالا داری میمیری. ال به سختی آب دهانش را فرو داد و گفت فلاسی تاینر؟ بله فلاسی تاینر بیچاره 50 سال پیش مرد. توی و بقیه اونو به طرز وحشیانه‌ای به قتل رسوندید. پیرزن چند قدمی به سمت چپ برداشت و فانوس را بالای سرش گرفت. به اونا نگاه کن. ببین دوستای عزیزت حالا چه شکلی هن آقای ال برنن. ال آهسته در حالی که درد میکشید سرش را برگردان تا نگاه کند. 4 اسکلت و جمجمه هایشان که در زیر نور زرد رنگ فانوس به او پوزخند میزدند به حالت نشسته به دیوار غار تکیه داده بودند. پیرزن گفت میتونی ببینی که اونجا اون ته یه جای خالی است. اون مال توه. در تمام این سالها اونجا رو واسط نگه داشتم. ال نگاه خیرش را حرکت داد. پیرزن ادامه داد کلبه کنار این غار ساخته شده. میتونم هر موقع که بخوام بیام اینجا و به تو نگاه کنم. بار دیگر بی صدا خندید. میخوام اینطوری بارها خودم رو راضی کنم آقای ال برنن. تو کی هستی؟ پیرزن گفت من همونم که 50 سال پیش دوستان عزیزت را به دام عدالت کشیدم و همونم که سالها منتظر تو بودم آقای ال برنن. میدونستم یه روزی برمیگردی. میدونستم باید برگردی. میدونستی؟
تو در مورد من و جودی و دیگران میدونستی؟ مکث کرد تا نفسی تازه کند. اما چطور میدونستی؟ پیرزن گفت چون فلاسی به من گفت. شما پسرها فکر کردید اون مرده و رفتید، اما اون نمرده بود. بعد از این که صبح اون روز پیداش کردم زیاد زنده نمون، اما اون مدت به اندازه کافی طولانی بود. اما خواهر فلاسی اونو پیدا کرد، نه تو، خواهرش سوالن. پیرزن گفت تعجبی نداره من نشناخته باشی. مطمئنا شبیه دختر 19 ساله 50 سال پیش نیستم. نه؟ بیان که بتواند حرفی بزند به او خیره شد. پیرزن ادامه داد پدرم تنها کسی نبود که قسم خورد هر کس فلاسی را کشته باشد باید تقاضاش رو پس بده. من هم قسم خوردم، اما هیچ وقت چیزی را که فلاسی پیش از مرگش به من گفت نگفتم. میدونستم پدرم اسلحه برمیداره و شما رو یکی یکی میکشه. فانوس را زمین گذاشت. روی خم شد و با کششی که به طنابهای دور مچهای دست و پای او داد خواست مطمئن بشود آنها محکمند. بعد گفت و این آن چیزی نبود که من میخواستم. مرگ سریع و راحت مثل اون برای شما خوب نبود. میخواستم شما آهسته و سخت بمیرید. گوش کن سوالن، لطفاً به حرف من گوش بده. پیرزن گفت البته کار من هم آسون نبود. اگر پدر به طور ناگهانی بلافاصله بعد از اینکه شما فلاسی رو کشتید نمیمرد، من هیچ وقت نمیتونستم این کار رو بکنم. اما بعد از مرگ پدر من تنها کسی بودم که در کلبه زندگی میکرد و میتونستم فکر کنم چطور میشود این کار را انجام داد. گفت سوالن. پیرزن گفت نالهاتو تمام کن. به اندازه کافی صبر کردم تا با هر 4 تای اونا همزمان روبرو بشم. مدت زیادی طول کشید. با 2 تاشون گاهی هم 3 تاشون روبرو می شدم، اما نه هر 4 تا با هم. بعد یه شب دیدمشون و آماده بودم. اونا رو اغوا کردم تا بیان اینجا. وادارشون کردم فکر کنن خیال مهمونی بازی دارم. مثل دختر گستاخ بی حیا شده بودم. گفت سوالن اگر فقط بذاری. پیرزن گفت حتی کمی ویسکی هم براشون تهیه کردم. بهشون گفتم مجبوریم مهمانی رو از اینجا به غار منتقل کنیم، جایی که هیچ نوری نباشه. گفتم نمیخوام کسی از پشت پنجره مهمانی ما رو ببینه. کمی مکث کرد. اونجا یه در ضخیم دولایه چوب بلوط هست با کلون آهنی بزرگ و چفتایی که محکمش میکنن. خودم اونا رو اونجا گذاشتم آقای برنن. اون هم قسمتی از نقشه بود. گفت اما من نمیخواستم آن اتفاق برای فلاسی بیفتد. قسم میخورم سوالن من هرگز. پیرزن گفت و درست وقتی که مهمونی داشت به خوبی ادامه پیدا میکرد کارم را کردم. از اینجا خارج شدم و پیش از اینکه پسرها بفهمند چه اتفاقی داره میفته کلون در رو انداختم. پس از مکسی گفت آنها مرگ سختی داشتن آقای برنن. اونا یه عالمه ویسکی داشتن اما غذای آبی نداشتن. زمان سختی رو گذراندن. باید میدیدی با ناخن‌های خونالود چطور به در چنگ میکشیدن. گفت به خاطر رحم و شفقت. سواله نه. پیرزن گفت رحم؟ کدوم رحم؟ عذاب زیادی میکشی آقای برنن. با آهستگی سرش را به نشانه تصدیق تکان داد و گفت فکر نکن از این نگرانم که کسی اون اتومبیل بزرگ رو پایین تپه ببینه. زود 2-3 تا تکه از لباستو پاره میکنم و بالا به غار بلایند فیش میبرم. اونا رو روی صخره‌های شیبدار درست لبه رودخانه زیرزمینی گیر میدم. اون رودخانه جاییه که مردم میگن مایه کور داره اما نداره. و اگه کسی درباره اون ماشین بزرگ ازم سوال کنه میگم بله تو رو دیدم که داشتی بالا به طرف اون غار میرفتی، جایی که موقع جوونیت بهش سر میزدی. اونا همه میرن اون بالا و تکه های پیراهنت رو که وقتی سر خوردی و افتادی یا به داخل رودخونه لغزیدی به صخره گرفتی و پاره شده میبینن. کلاهت رو هم روی همون لبه میذارم و ساحل رو هم کمی میکنم طوری که به نظر بیاد وقتی داشتی سعی میکردی خودت رو از لغزیدن داخل رودخونه نجات بدی به اونجا پنجه انداختی. گفت خواهش میکنم سوالن نمیتونی این کارو بکنی. پیرزن گفت و تو فقط از گشنگی و تشنگی نخواهی مرد، همراه آن رنج و عذاب زیادی خواهی کشید.
چیزی بیشتر از آن حتی در کابوس‌هایت دیده‌ای خواهی دید. و خنده بی صدایش را از سر گرفت و چرخید که برود. در هر حال 50 سال وقت داشتم تا در مورد آنچه که باید به سر تو بیاورم فکر کنم آقای برنن. فکر کردم با آن کمکم میکرد تا به آنچه شما در حق فلاسی انجام دادید فکر نکنم.